همون موقع اون کاربر تصادفی دوربینش روشن شد. اون مردی بود که ماسک جیسون زده بود. سلام، من مجید هستم و خوش اومدی به ویدیو جدید با نام قتل در دارک وب. این نکته رو بگم که از زبون اول شخص براتون تعریف میکنم. این داستان پنجشنبه شب برام اتفاق افتاد، زمانی که من توی آپارتمانم تنها بودم. من هیچ همخونه یا همدمی نداشتم و معمولا تنها بودم. در حال من فرصت کردم با 3 همکلاسی دیگم تماس تصویری بگیرم، چون باید روی پروژه دانشگاه کار میکردیم. چراغ رو خاموش کردم و رفتم پای کامپیوتر. اسم اونا بیلی، ریچل و دنی بود. این اولین تماس تصویری من با اونا بود، چون این انتخاب استاد بود تا توی پروژه دانشگاهی با هم همکاری کنیم و از قبل همدیگر رو نمیشناختیم. ما داشتیم با هم صحبت میکردیم و با هم آشنا میشدیم و از اینجا به بعده که ماجرا شروع میشه. بیلی ازمون پرسید بچه‌ها میخواید یه چیز جالب ببینید؟ چی هست؟ اگه کسی کننده دواشه چرا که نه، من که میخوام ببینمش. بیلی توی قسمت چت یه عکس ارسال کرد. چت رو باز کردم و یه عکس اومده بود. بازش کردم تا ببینم چی فرستاده. باورم نمیشد. اون عکس یه زن رو فرستاده بود که دست و پاش و همینطور چشماش بسته شده بود. این دیگه چه جور شوخیه؟ اوی، برای چی اینو برامون فرستادی؟ او عکس از کجا گیر آوردی؟ بهتون میگم، ولی قول بدید به کسی نگید. من به کسی نمیگم، بهمون بگو. منم قول میدم به کسی نگم. منم همینطور. به سیس خودت نمیخوره که یه عکسو گرفته باشی. پس کنجکاوم کار کیه؟ معلومه که من نگرفتم. در واقع من این عکس رو تو دارک وب پیدا کردم. ای احمق، تو واقعا رفتی تو دارک وب؟ دارک وب چی هست؟ فکر کنم اون بخش تاریک اینترنته که میشه چیزای غیر قانونی توش پیدا کرد. من راجع به دارک وب یه چیزایی شنیده بودم، ولی نمیدونستم واقعا توش چه خبره. من از وجود همچین جایی خبر داشتم، اما اصلا نمیدونستم چه جنایاتی تو دنیای آنلاین انجام میشه. بیلی میگه آره، من جدیداً وارد شدم. بین انجمن‌های گفتگو میگشتم که به یه انجمن به اسم شکنگه انسان برخوردم. بیلی برامون یه عکس جدید فرستاد. دقیقا همون عکس بود، فقط یه سری توضیحات با تیتر شماره 12 باهاش بود. با خودم میگفتم آخه چرا من باید با این آدمای عجیب هم گروهی باشم؟ قسمت توضیحات شامل کارهایی بود که روی قربانیان انجام داده میشه. قبل از ادامه داستان خوشحال میشم ویدیو لایک کنید و اگه در توانتون بود از طریق لینک زیر ویدیو منو حمایت مالی کنید. من بعد از خوندن اون متن احساس بدی بهم دست داد، ولی من هنوز در مورد صحت ماجرا تردید داشتم. قانونی بودن این کار غیر ممکنه. عکس خیلی واقعی به نظر میرسید و فکر نکنم این عکس برای فریب دادن بقیه باشه. به نظر میاد که این عکس فتوشاپ باشه. نمیدونم، ولی ظاهرا واقعی میاد. این واقعا خیلی ترسناکه. تو توی اون سایت چه غلطی میکردی؟ خب راستش من قبل از اینکه بیلی جمله‌شو تموم کنه یه کاربر یه دفعه به تماس تصویری ما ملحق شد. این کیه؟ نمیدونم. باز چه دسته گلی به آب دادی؟ نکنه هکمون کردن؟ بیلی، این یکی از دوستای خلوچل دارک وبیته؟ لازمه به پلیس زنگ بزنم. سعی کردم با موس کل برنامه رو ببندم ولی کار نمیکرد. هر چقدر موس حرکت دادم ولی فلش موس حرکت نمیکرد. بازم سعی کردم و موس رو تکون دادم ولی بازم کار نکرد. همون موقع اون کاربر تصادفی دوربینش روشن شد. اون مردی بود که ماسک جیسون زده بود. واقعا نمیشد حد زد اون کیه. او آدم دقیقا خودشو شبیه شخصیت جیسون از سری فیلم‌های قاتل جمعه 13 کرده بود. شما اون یارو رو میبینید؟ بیلی اگه کار تو اصلا شوخی جالبی نیست. حاضرم قسم بخورم که من هیچی راجع به این نمیدونم. خب الان یه نفر با ماسک جیسون به من زل زده. بچه ها اینجا چه خبره؟ توی اون لحظه من نمیدونم چرا ولی فکر میکردم چشمای اون یارو مثل چشمای شیطان هستن. تو همون لحظه بود که تماس تصویری همکلاسی ها متوقف شد و فقط تماس تصویر من و جیسون ادامه داشت. انگار که کامپیوترهای ما هک شدن. من نمیدونستم دقیقاً بفهمم اینجا چه خبره تا اینکه اون گفت خوب حواستو جمع کن. میتونی تصویر منو ببینی و صدای منو بشنوی؟ جواب بده. جواب دادم. آره، ازم چی میخوای؟ وقتی برای مدت طولانی تنها هستی و تنهایی تبدیل به عادت میشه، آدم همش یه چیز جدید میخواد. فکر کنم تو این قضیه رو خوب درک کنی. یه چیز هیجان انگیز برات دارم که دوباره احساس زنده بودن کنی همراه با یه آدم. نظرت چیه؟ میخوای ببینیش؟
من کاملا از اتفاقی که داشت میافتاد وحشت زده بودم. از پشت اونجا صدای تقلای یه زن میومد. جیسون دوربینو برداشت و برد یه جای دیگه. اون زنی رو نشون داد که دست و پاهاش و دهنش بسته شده بود. به نظرم اون زن آشنا میومد. زن حالش خوب نبود و معلوم بود یه مدتیه آب و غذا نخورده. اون یارو رفت یه سلت آب آورد و وایساد بالا سرش و نگاش میکرد. یکم بعد اون همه سلت آبو خالی کرد روش. اون زن بیدار شد و شروع کرد به تقلا کردن و درخواست کمک. چند ثانیه بعد جیسون با یه قمه از همونایی که دقیقا توی فیلم های جیسون بود بهش نزدیک شد. از اونجا که داشتم این صحنه رو میدیدم قلبم تندتر میزد و نفس کشیدنم سریعتر شده بود. اون قمه رو برد بالا. من با تمام وجودم فریاد زدم دست از سرش بردار. وقتی به زن نگاه کردم متوجه شدم این زن همونیه که بیلی عکسشو برام فرستاد. جیسون شروع کرد به ضربه زدن به زن. جمجمش رو بارها و بارها شکافت. من از روی صندلی پا شدم چون این نمایش ترسناک رو دیگه نمیتونستم تحمل کنم. نمیتونستم قبول کنم چیزی که دیدم واقعی باشه. من زنگ زدم به پلیس ولی وقتی برگشتم دیدم کلا اون برنامه بسته شده. نشستم پای کامپیوتر تا با بقیه ارتباط بگیرم. یعنی این قضیه واقعی بود یا زاده تخیل من؟ بلافاصله به همکلاسیام توی چت پیام دادم و گفتم شما هم چیزی که من دیدم رو دیدید؟ اون یارو که ماسک جیسون زده بود رو دیدید؟ با این قضیه رو گزارش کنی. آره یکمشو دیدم ولی بعد تماس قطع شد. منم همینطور. اون کی بود؟ حتما یه هکر چیزی بوده. خدا رو شکر صفحه من به حالت عادی برگشت. خودت چی؟ تو هم همین اتفاق برات افتاد؟ براشون نوشتم آره همون چیزی که شما دیدید. به نظرم بهتره بیخیال این ماجرا بشیم و کلا فراموشش کنیم. بهشون دروغ گفتم. من نمیدونستم این کار درستی بود یا نه. فقط نمیخواستم وضعیت از اینی که هست بدتر بشه. من میدونستم اون یارو جیسون وجود داره و چی کار میکنه ولی سعی نکردم جزئیات بیشتری رو بفهمم. دلم میخواست همینجا این کابوس تموم بشه. 1 سال بعد از اون قضیه به دلیل آسیب روحی که خوردم ترک تحصیل کردم. من الان توی شرکت پست به عنوان نگهبان کار میکنم. یه آپارتمان هم دارم. یه روز به خونه برگشتم و وقتی که میخواستم روی تخت استراحت کنم صدای زدن در اومد. رفتم دم در و دیدم یه پاکت از زیر در افتاده توی راهرو رو چک کردم و کسی نبود. اون رو بازش کردم و هولناکترین صحنه زندگیم رقم خورد. تک تک استخونام میلرزیدن. عکس همکلاسیم ریچل بود که دقیقا مثل دختره بسته شده بود و پایینش نوشته شده بود شماره 13. من یه تشکر بکنم از 2 نفر که زحمت کشیدن و توی این انیمیشن صدا پیشگی کردن. کانال هارن موری که به جای شخصیت بیلی صحبت کردن و کانال داستان‌های ترسناک که به جای شخصیت ریچل صحبت کردن. هر دو کانال از داستان‌ها و اتفاقات ترسناک ویدیو میذارن و کارشون اینطور که دیدم خیلی خوبه. لینک کانالشون رو توی دیسکریپشن میذارم. به کانالشون یه سر بزنید و سابسکرایبشون کنید. پشیمون نمیشین. فداتون بشم. خداحافظ.